یه دقیقه قبل از اینکه بخوای دنیا رو عوض کنی به یه سوال ساده جواب بده. اتاقت چه شکلیه؟ اگه الان در کمدتو باز کنیم، رو میزتو نگاه کنیم یا به گوشه و کنار اتاقت یه سری بزنیم چی میبینیم؟ خیلی وقتا ما دنبال جوابای پیچیده برای مشکلات بزرگمون میگردیم، اما حقیقت اینه که همه چی از همینجا شروع میشه. از کوچیکترین قلمرویی که کاملا تحت کنترل خودمونه، از اتاقمون. اگه نتونیم به این قلمرو نظم بدیم، چطور میخوایم دنیا رو تغییر بدیم؟ سلام، من محسنم، اینجا پادکست تیک تاکه و امروز میخوام بهت بگم که برای تغییر دادن دنیا لازم نیست کار بزرگی کنی، فقط کافیه که قانون ششم پیترسون رو رعایتش کنی. اگه میخوای تو مسیر رشدت یه همراه داشته باشی، کانال منو سابسکرایب کن و آخر این ویدیو نظرتو در مورد این اپیزود برام بنویس. چطور مرتب کردن اتاقت میتونه زندگیتو نجات بده؟ وقتی برای اولین بار این جمله رو از دکتر جردن پیترسون، روانشناس و فیلسوف مشهور کانادایی میشنویم، شاید اولین رفلکسمون، واکنشمون یه پوزخند باشه. شاید هم یه خورده عصبانی بشیم و با خودمون بگیم جدی میفرمایید؟ من با مشکلات واقعی دارم سر و کله میزنم. من واسه آینده شغلیم نگرانم. روابطم پیچیده است. پیچیدگی‌های بزرگی تو رابطه‌ام دارم. استرس مالی دارم تحمل میکنم. بعد راه حل شما واسه من اینه که برم تو اتاقم جورابامو جمع کنم. این دیگه چه راه حل کوفتی و مزخرفیه؟ این واکنش ما کاملا طبیعیه. ما تو دنیایی زندگی میکنیم که اصلا یادمون داده برای مشکلات بزرگ بریم دنبال راه حل‌های بزرگ و پیچیده بگردیم. اما اینجا دکتر جردن پیترسون مثل یه استاد کاردرست دستمون رو میگیره و میگه یه دقیقه صبر کن، تو داری اشتباه اصلا به مسئله نگاه میکنی. قانون ششم از کتاب معروفش 12 قانون برای زندگی یه حرف خیلی مهمی رو میزنه. این قانون میگه قبل از اینکه از دنیا انتقاد کنی، بیا برو خونت رو کاملا مرتب کن. و اینا هم توضیح میده که این خونه از کوچیکترین قلمرو تو یعنی اتاقت شروع میشه. پیترسون نمیگه که یه اتاق تمیز خیلی جادویی میاد و همه مشکلات تو و منو حل میکنه. اون یه حرف عمیق‌تری رو اینجا میزنه. اون میگه اتاقت یه نمایش فیزیکی از ذهن توه. یه اتاق شلوغ و به هم ریخته معمولاً نمادی از یه ذهن شلوغ و به هم ریخته. یه ذهن پر از کارای به تعویق افتاده، تصمیمای گرفته نشده و استرابای حل نشده. اتاق ما تنها نقطه‌ای از این دنیای پهناوره که ما حاکم مطلق اونیم. همه چیز تحت کنترل خودمونه. پس اگه ما رو اتاق خودمون کنترل نداشته باشیم، نتونیم اونو منظم کنیم، چطور میتونیم در مورد مسائل بزرگ و پیچیده دنیا اصلا نظر بدیم، انتقاد کنیم؟ این سواله شاید خیلی تلخه، اما یه نقطه شروع قدرتمند برای تغییر واقعیه. حالا اصلا چرا ما اجازه میدیم که اتاقمون به هم ریخته بشه یا به قول جردن پیترسون خونمون به هم بریزه؟ جواب این سوال اونطوری که همیشه بهش فکر میکردیم از تنبلی نیست. مرتب کردن اتاق فقط یه کار فیزیکی که نیست. جردن پیترسون اعتقاد داره که این یه رویارویی، یه مقابله روانشناختیه که 3 صحنه داره. صحنه اول رویارویی با گذشتته. وقتی تو داری اتاقتو تمیز میکنی، فقط در حال جابجا کردن فیزیکی یه سری وسیله نیستی. تو داری با تاریخچه تصمیمایی که گرفتی و اهمالکاری‌ها و تعللات روبرو میشی. اون کتابی که افتاده گوشه اتاق تو حدود 6 ماهه که داره خاک میخوره، همون کتابیه که 6 ماه قبل به خودت قول داده بودی بخونی و تمومش کنی. اون لباسایی که رو صندلی اتاقت رو هم تلمبار شدن، نماد اون انضباط شخصیه که تو ویدیوهای جاکو ویلینک در موردش حرف زدیم و احتمالاً تو هر روز اونجا شکست خوردی. کاری که مرتب کردن اتاقت برات میکنه اینه که تو رو مجبور میکنه با این داستانا یه جایی مواجه بشی. بالاخره بخوای که در موردشون یه تصمیمی بگیری. نمیشه همینطوری رها شده باقی بمونن به امان خدا. سوال اینه این وسیله یا این خاطره یا این کاری که رو زمین مونده بوده قرار منو قوی‌تر بکنه یا ضعیف‌ترم میکنه؟ بهتره این وسیله رو با خودم نگه دارم یا برای همیشه بندازمش دور؟ این از صحنه اول یا رویارویی با گذشته. صحنه دومو جردن پیترسون بهش میگه تجسم فیزیکی افکار منفی. یادتونه تو اپیزود دکتر دیوید برنز در مورد کنترل افکار منفی با هم حرف زدیم؟ حالا اینجا جردن پیترسون میاد میگه که یه اتاق به هم ریخته معمولاً تجسم فیزیکی
همون فکرای منفی هن. همون صدای مزاحم، مستاجر مزاحمی که مدام میومد در گوشت میخوند تو آدم به درد نخوری، تو از پس فلان کار اصلا بر نمیای، تو آدم بی‌نظمی هستی. خب تو وقتی این صدا مدام در گوشته، به حرف این صدا میخوای گوش بدی، اینطوریه که اون محیط اطرافت هم بر مبنای همین صدا میچینی دیگه. تو به شکل ناخودآگاه میای محیط رو طوری طراحی میکنی که این باورایی که بیخ گوشت دارن همینطور ور میکنن و تایید بکنن. یه اتاق شلوغ داره هر لحظه به تو همین فکر رو میده، همین ایده رو میده، در گوشت میخونه که دیدی تو همین آدمی، دیدی تو بی‌نظمی، دیدی از پس کنترل یه اتاقم بر نمیای. ولی وقتی شروع میکنی به مرتب کردن اتاقه، تو داری یه کار فیزیکی انجام میدی دقیقاً در خلاف جهت اون فکرای منفی. تو داری با هر وسیله‌ای که برمیداری میذاری سر جاش، در واقع به اون صدا منفی یه چیزی میگی. داری بهش میگی که اتفاقاً من از پس نظم اتاقم برمیام، اتفاقاً همه چی تحت کنترل خودمه، فرمون دست خودمه. صحنه سوم اسم خیلی جذاب و قشنگی داره. جردن پیترسون بهش میگه رقص نظم و آشوب. حالا این چیه؟ نظم دنیای شناخته شده ها، امنیت، ساختار و قوانینه، جایی که توش همه چی قابل پیش بینیه. اما آشوب دنیای ناشناخته ها، مشکلات، فرصت ها و همینطور تراژدی هاست، جایی که ممکنه هر اتفاقی توی اون بیفته، قابل پیش بینی نیست. جردن پیترسون میگه ما روی مرز باریکی بین این نظم و آشوب داریم زندگی میکنیم. یه اتاق مرتب و استریل یه نظم خسته کننده است، ولی یه اتاق کاملا به هم ریخته یه آشوب غیر قابل تحمله. اتاق به هم ریخته تو نماد اون بخش از آشوب زندگیه که تونسته بیاد به قلمرو نفوذ کنه و اونجا رو اصلا غیر قابل سکونت بکنه برات. حالا جردن پیترسون میاد اینجا میگه که عمل مرتب کردن یه عمل قهرمانانه و اسطوره‌ایه. این معنیش اینه که ما شجاعت اینو داریم که با اون آشوبه روبرو بشیم و اونو کاملا داوطلبانه تبدیلش کنیم به یه نظم زیبا و قابل زندگی. این کاریه که همه اسطوره‌ها در طول تاریخ انجامش دادن. البته منظورم این نیست که مثلا رستم برای اینکه زندگیشو تغییر بده میرفته اتاقشو تمیز میکرده، جوراباشو جمع میکرده. نه، دارم در مورد نقطه مشترک این دوتا با هم حرف میزنم. این دو نفر، یکی من و تویی که میریم اتاقمون رو شروع میکنیم تمیز کردن، یکی اون قهرمان اسطوره‌ای که میزنه به دل تاریکی. در طول تاریخ اینطوره، میزنه به دل تاریکی تا یه چیز ارزشمند رو از دل اون تاریکی بیاره بیرون. پیترسون میگه مایی که داریم اتاقمون رو مرتب میکنیم، داریم این الگوی قهرمانانه رو توی یه مقیاس کوچیکی تمرینش میکنیم. خب حالا که عمق فلسفی این ماجرا رو فهمیدیم، بریم سراغ تمرینای عملیمون. چطور باید این کار رو انجام بدیم؟ چطور باید آشوب رو به نظم تبدیل کنیم؟ پیترسون یه راهنمای گام به گام بهمون میده که خیلی هوشمندانه است و 4 تا استپ داره. قدم اول میگه کوچیک شروع کن، به طرز مسخره‌ای کوچیک. یعنی برو تو اتاقت، ببین اگه یه خودکار افتاده روی زمین، اون خودکار رو وردار و بذار سر جاش. برو تو اتاقت، ببین اگه یه لیوان روی میزته، یه لیوانی که فراموش شده است، انگار مدتی روی میزت باقی مونده، اونو بردار و فقط همونو ببر بذار توی آشپزخونه. حالا تو یه پیروزی خیلی کوچولو به دست آوردی، تو تونستی یه کوچولو آشوب و تبدیل بکنی به نظم. این دقیقاً همون قانون 2 دقیقه‌ای کتاب عادت‌های اتمیه که در موردش ما برنامه ساختیم و صحبت کردیم با هم. هدف اینجا اصلا تموم کردن کار نیست، اتفاقاً اینجا هدف شروع کردن یک کاره. اون پیروزی کوچیکه، همون کوچیکترین پیروزی که به دست آوردی، لیوانی که بردی گذاشتی توی آشپزخونه، دوپامین رو تو مغزت ترشح میکنه و باعث میشه برای انجام دادن کارهای بعدی، قدمهای بعدی انگیزه بیشتری پیدا کنی. اینجاست که ممکنه تو مرحله بعدی یه کتاب و ورداری از روی زمین بذاری توی کتابخونت، یا یه دونه لباس از لباسای جمع لباسای تلمبار شده تو ورداری تا کنی بذاری سر جاش. و همین جوری که میبینی این دومینوه میتونه همینطور ادامه پیدا کنه. قدم دوم اینه با خودت حرف بزن، با خودت دیالوگ کن موقع تمیز کردن اتاق. همونطور که بهت گفتم هر وسیله‌ای یه داستانی داشت دیگه. اینجا وقتشه که ما با اون داستانا مواجه بشیم. جردن پیترسون میگه همینطور که مشغول مرتب کردنی، بیاد سوالای عمیقی از خودت بپرس. مثلا در مورد همون لباسه، اونو ورداشتی داری سعی میکنی مرتبش کنی، از خودت بپرس اینو که این لباس قراره من آینده رو نمایندگی کنه یا داره یه چیزی، یه تصویری از من گذشته هنوز بهم میده؟ این لباسه قراره منو قوی‌ترم کنه یا اینکه قراره ضعیفم کنه؟ قراره بهم انرژی بده یا قراره
قراره ازم انرژی بگیره. حالا واقعا من به این پیرهنه احتیاج دارم، بهش نیاز دارم، یا اینکه از رو ترس از دست دادنه که تا حالا نگهش داشتم؟ این فرایند برات چیکار میکنه؟ این فرایند اتاق کوچیک تو رو تبدیل میکنه به یه آزمایشگاه خودشناسی. حالا دیگه تو فقط در حال تمیز کردن اتاق تو جابجایی وسیله ها نیستی، تو داری ذهن و آینده تو واسه خودت شفافش میکنی. تو داری آگاهانه تصمیم میگیری چه چیزایی رو با خودت به آینده ببری و چه چیزایی رو حذفشون کنی. قدم سوم میگه به اثر موجی نگاه کن. این جذابترین بخش این قدماییه که ما قراره برداریم. دکتر پیترسون میگه تو وقتی فقط یه بخش کوچیکی از زندگی تو شروع میکنی به مرتب کردن، یه اثر موجی یا ریپل افکت خفنی به وجود میاد. تو داری مثلا تو اتاقت میز تو مرتب میکنی، یهو احساس میکنی مغزت بازتر شده، داری شفافتر فکر میکنی. اینجوریه که بعد مدت‌ها، بعد چند ماه به تعویق انداختن، بالاخره میری سراغ این که اون درخواست اداری تو بنویسی. نوشتن اون نامه حداقلش اینه که یه فرصت شغلی جدید میتونه برات ایجاد کنه. از اون طرف وقتی آشپزخونه رو تمیز کردی، آشپزخونه تمیز شده، شاید دلت بخواد یه غذای سالم برای خودت درست کنی. باز وقتی غذای سالم خوردی، انگیزه پیدا میکنی برای اینکه بری ورزش کنی. میبینی اون اثر دومینویی که بهت گفتم اینجا داره اتفاق میفته. پیروزی توی یه ماجرا به پیروزی‌های بعدی تو در طول یه روز ختم میشه. تو با مرتب کردن دنیای بیرونیت داری دنیای درونی خودتو هم مرتبش میکنی و این دوتا مدام در حال تقویت کردن همدیگن. قدم چهارم یا همون قدم آخر ما داره میگه دایره نفوذتو بزرگترش کن. حالا که تونستیم اون قلمرو کوچیک خودمون، اتاق خودمون رو مرتبش کنیم، تازه میتونیم به دایره ها، به قلمروهای بزرگتری فکر کنیم. میتونی به تمیز کردن خونت حالا فکر کنی. بعدش میتونی به مرتب کردن روابط خانوادگیت فکر کنی. وقتی اونجا موفق شدی، حالا میتونی به مرتب کردن محله و جامعت هم فکر بکنی. درس امروز جردن پیترسون اینه: تو حق انتقاد و تلاش برای اصلاح دنیا رو با اثبات شایستگی تو کوچیکترین مقیاسه که به دست میاری. پس اتاق تو مرتب کن. تیک تاک، یه تیکه سبز کنار هدفات، دنبالش کن.